خب توی این قسمت میخوایم یاد بگیریم که چطوری میشه یه آبجکت رو در لوکال استوریج ذخیره کرد. توی لوکال استوریج میشد استرینگ ها رو ذخیره کرد، ما میخوایم آبجکت ها رو ذخیره کنیم. مهران از کانال یوتیوب سیلسیم، این آموزش جاوا اسکریپت مدرن مثل که این آموزش رو در یوتیوب لایک کنید، کانال یوتیوب سابسکرایب کنید و از این کارا. حالا این کدهای جلسه قبل ماست، من اینا رو پاک میکنم، فقط میخوام یه دونه آبجکت اینجا تشکیل بدم. مثلا میگم let people به این صورت. خب آبجکت هم شامل first name, last name, age و access باشه، پس اینا رو از اینجا کات میکنم، اینجا پیست میکنم. این هم حالا مقادیرش باشه. خب به این صورت اینا رو هم مثلا قرار میدم. حالا این دوتا رو هم دیگه نیاز نیست داخل دابل کوت بنویسیم، داخل هیچ چیزی نیاز نیست باشه. یکیش بولیان، یکیش هم اینتجر. به این صورت اون آبجکت رو میسازیم و من میخوام این آبجکت رو در لوکال استوریج ذخیره کنم. پس میگم لوکال استوریج دات ست آیتم، کلیدم باشه مثلا people نه person باشه بهتره. به این صورت person، اینو اسمشو گذاشتم person، اینجا هم کلیدم باشه person و اون پرسونی که بالا نوشتم رو اینجا بهش میدم. خب یه بار صفحه رو رفرش میکنم، اینجا چیزی نمی نویسه، میرم لوکال استوریج و میبینم که نوشته آبجکت داره اون اسمی که خود اون آبجکت برمیگردن رو اینجا چاپ کرده، نه اون مقادیری که داره. راهکار چیه؟ راهکار اینه که شما بیایید با یک تکنیکی این آبجکتی که دارید رو به صورت یک رشته در بیارید، ولی به صورت یک رشته فرمت شده، و بعد یک راهکاری باشه که اون رشته فرمت شده رو درک بکنه و بتونه تبدیل کنه به یک آبجکت. یعنی چی؟ بذارید حالا اینجا بهتون نشون بدم. من اول میگم که این پرسون برابر باشه با از یک متدی میخوام استفاده کنم تحت عنوان جیسون استرینگیفای. میاد چیکار میکنه؟ این داده ای که اینجا نوشتیم، اومدیم نوشتیم جیسون دات متد استرینگیفای، میاد یه دونه آبجکت رو استرینگش میکنه، تبدیل میکنه به استرینگ. همین پرسون رو بهش میدم. بعد حالا میگم یه بار بیاد کانسل دات لاگ کنه همین پرسون رو برام و توی لوکال استوریج هم همین پرسونی که تبدیل شده به استرینگ رو بهم نمایش بده. یه بار میام رفرش میکنم، میبینم که اینجا داره یک رشته رو بهم نمایش میده. میبینید اینجا که اومده دیتا هاش رو هم خودش پارس کرده، گفته که پرسون آبجکت فرست نیم، لاست نیم، ایج و اکسس رو داره و دقیقاً هم به صورت یک رشته اومده اینجا قرارش داده. توی کنسول نگاه کنم و میبینم بله این دقیقاً یه رشته است. اگه به صورت آبجکت بود به صورت رنگی میشد، الان که رنگش تیره است به صورت یک رشته داره باهاش رفتار میکنه. اگه مثلا من بیام اینجا بگم به علاوه مثلا رشته هلو، میبینم که اینجا میاد هلو رو ادامهش چاپ میکنه، داره به صورت یک رشته با این قضیه رفتار میکنه. خب من که این کارا رو کردم، اینا رو کامنت میکنم، الان یه بار رفرش میکنم، اینجا استوریج رو میبینم که خب اطلاعات پاک نمیشه، اصلش هم همینه، قرار نیست که اطلاعات لوکال استوریج بعد رفرش کردم پاک بشه. پس میام اینجا چیکار میکنم؟ میگم که بیاد دوباره همون پرسون رو برام بگیره. خب اینجا میگم لوکال استوریج دات گت آیتم کنه برام پرسون رو، خب و بیاد چاپش کنه برام کانسل دات لاگ پرسون. خب دوباره رفرش میکنم، اینجا میبینم که داره همون رشته رو بهم برمیگردونه. من چه تکنیکی، چه کلکی رو میتونم بزنم که بیام این رشته‌ای که یک فرمت مشخصی داره تبدیلش کنم به یک داده آبجکت؟ برای اینم یه دونه متد دیگه داریم، قبلا بهتون یاد داده بودم اینو، جیسون پارس. به این صورت جیسون دات پارس رو می‌نویسید و اون رشته‌ای که به صورت حالا فرمت شده است رو بهش میدید و میگم پرسون هم برابر باشه با جیسون دات پارس کنه همون پرسون، اون رشته سابق رو. حالا اگر رفرش کنم داره به صورت یک آبجکت بهم نمایشش میده که میبینم first name, last name, age و access اینجا هست. کارهایی که میتونم بکنم، مثلا میتونم بگم که person dot
ایج رو بیاد برام چاپ کنه، میبینید که عدد 23 رو داره به صورت اینتجر ذخیره میکنه و به هم نمایش میده. اگر بگم مثلا به علاوه یکش بکن، میبینم که شد 24. یعنی داره اون فرمت رو هم سیو میکنه. مثلا اگه بیام اینجا بگم که مثلا حالا به جای اینکه اینجا ایج رو به این صورت نوشتیم، اینو من کامنتش کنم، بگم مثلا بیاد یک شرطی رو بذاره، بگه person dot access، اگر true باشه بنویسه مثلا you have access، وگرنه بیاد مثلا چی بنویسه you have not access. پس میگم else بنویسه you have not access. به این صورت یه بار صفحه رو رفرش میکنم، میگه you have access. میرم توی استوریج، میرم همین قسمتی که access رو نوشته true و مثلا میگم به جای true باشه false. به این صورت دوباره رفرش میکنم، الان میگه شما access ندارید. این راهکار ذخیره سازی دیتا خیلی جذابتره، خیلی بهتره، داره اون انواع داده ای رو ذخیره میکنه و اطلاعات رو توی یک فیلد ذخیره کرده. اگر جایی نیاز داشتید میتونید از این روش هم برای ذخیره سازی داده هاتون استفاده بکنید. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. جلسه بعد اون پروژه‌ای که داشتیم رو هم کامل میکنیم و بحث لوکال استوریج رو تو اینجا تموم میکنیم. حتما ویدیو رو در یوتیوب لایک کنید، کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید و اگه به این دسته از آموزش علاقه دارید میتونید آموزش رو به دوستانتون معرفی کنید یا اینکه براش مبلغی رو دونیت بکنید.